ابراهیم ابن ادهم رحمت الله علیه روز از روزها کسی از پیشش پرسان کرد که همین شهر کجاست. ابراهیم را نمیشناخت. ابراهیم ابن ادهم که دوست خدا و ولی از اولیاء الهی بود نمیشناخت. گفت بازار کجاست؟ ابراهیم ابن ادهم قبرستان را نشان داد. گفت اینجا بازار است. یقینا بازار کجاست؟ قبرستان. درس حدیث داره، شاگردا درس میگفتم و حدیث دادم و گوشی خود ما ثبت کردم، دیدم که حدیث هم صحیح بوده. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید پروردگار صدا میزنه، حدیث قدسی است، صدا میزنه که ای بنده تا زمانی که تو دعا میکنی، تا زمانی که دستای تو به سمت من دراز است، تا زمانی که تو به من امید داری، بندیم نگران نباش، با هیچ گناه تو را از این دنیا نمیبرم. بندیم تا زمانی که تو دعا میکنی، تا زمانی که تو امید داری، یک بار با آواز بلند بگین امید داریم نداریم؟ وقت امید داریم. خدا چی فرمود؟ بنده ام تو را میبخشد. این حدیث ترمذی است، حدیث صحیح است. فرمود بنده ام تا زمانی که دست تو به سمت ما دراز است، حال در آخر ما دعا میکنیم، تا زمانی که امید داری من تو را میبخشم. بعدش میگه بنده اگر گناه تو اینقدر زیاد شده که به آسمان رسیده، اگر گناه تو اینقدر زیاد شده که به آسمان رسیده، بندیم اگر به سمت من بیایی و توبه بکنی کل گناهان تو را میبخشم. پس به هیچ کس ناامیدی باقی نمیماند، به هیچ فرد از افراد پیامبر ناامیدی باقی نمیماند. اگر 80 سال به معصیت صرف شد، اگر 80 سال به گناه و زنا صرف شد، اگر 80 سال به شراب صرف شد، این یک دقیقه تو را پاک میکنه. فقط چی کن؟ توبه. فقط از ته دل توبه بکن. ابراهیم ابن ادهم را پرسان کردند بازار کجاست؟ ابراهیم ابن ادهم قبرستان را نشان داد. این مرد پرخاشگر، این مرد که تون، امروز جوانان خیلی تند هستند، خیلی خونگرم هستند، تلاش میکنن که از دیگران کم نباشند، تلاش میکنن بازوی خود را به دیگران نشان بدن. نه عزیز من، فروتنی خود را به دیگران نشان بده، گردن پتی خود را به دیگران نشان بده، به خاطر که روز قیامت گردن ما پت است. اونجا اونهایی که در دنیا بازو نشان دادن، اونجا گردنهایشان شکسته هست، چشمهایشان پایین افتاده است. پس بیا در این دنیا تواضع بکن که خدا در آخرت به تو رفعت و مکنت و جایگاه نصیب بگرداند. امروز جوانان خیلی خوب گرم هستند، میخوان که زود احساسات خود را به روی برادر مسلمان خود بکشن. حتی در گوشی ها وقت سخنرانی یک عالم را میشنود، بدون اینکه یک فکر کنه این مولوی صاحب چی گفته، بدون اینکه تا آخر بشنود، در کامنت نوشته میکنه لعنت بده. ما بار بار دیدیم، بدون اینکه فکر بکنه بیاندیشه، سخنرانی یک عالم را میشنود، در حال در کامنت نوشته میکنه ای مسلمان، ای مسلمان. به خدا دلم به حال این جوان میسوزه، دلم به حال این جوان میسوزه که جوان چقدر غافل است. نه تنها که خودش خدمت دین خدا نمیکنه، نماز نمیخونه، از خدا دور است، باز هم کارش همین است که یک خنجر به دستش است، به سینه رسول خدا میزند. وقتی تو به عالم دشنام میته به خاطر بیان حق، پس در حقیقت این دشنام رو به الله و رسول دادی، ولی متوجه نیستیم. ما قمچین زدیم نوکش به خدا خورده، متوجه نشدیم. ما ابراهیم ابن ادهم گفت که اینجا قبرستان نشان داد بازار است. این جوان چبلی خود را کشید، چند چبلی به صورت حضرت ابراهیم ابن ادهم زد. ابراهیم ابن ادهم هیچ چیز نگفت. این جوان حرکت کرد، چند قدمی که برداشت، مرد از دور دید به این جوان گفت ای بنده نافرمان خدا، ای بنده متکبر، ای بنده سرکش، تو میدانی کی بود؟ گفت نه نمیدانم. یک دیوانه بود. گفت نه دیوانه نبود، او ولی از اولیاء الهی ابراهیم ابن ادهم است. جوان وقت اسم ابراهیم را شنید پشتش تکان خورد. خب ما خیلی زود قضاوت میکنیم، گاهی وقت زن خود را خفک گرفتیم، نمیدانیم که یک ولی را خفک گرفتیم، نمیدانیم که چقدر به خدای نزدیک است، نمیدانیم با گریه های خودش، با نمازهای خودش، با حجاب خودش، با تقوای خودش چقدر به الله نزدیک شده. اینا ما نمیدانیم، این کار نمیکنیم. گاهی وقت به یک فقیر ناسزا میگیم، نمیدانیم یک ولی خدا را ناسزا گفتیم. ما که نمیدانیم که کی ولی هست، کی دشمن خداست، ما اینو نمیدانیم. این جوان دویده آمد پیش پاهای ابراهیم ابن ادهم افتاد، گفت مرا ببخش،
ابراهیم ابن ادهم گفت چی شده جوان؟ گفت من پیشتر چند چبلی به سرت زدم، مرا ببخش. گفت امو چبلی اوله که زده بودی تو رو بخشیدم. امو چبلی اوله که به سرم زدی امو وقت تو رو بخشیدم. گفت چرا؟ به خاطر چی کار کردی؟ گفت به خاطری که نمیخوایم امت رسول الله با آتش جهنم بسوزند.